خب میرسیم به چپتر ایندکس یا همون صحنه های مهم. شما حتما اگر توی DVD ها قبلا دیده باشید یک همچین چیزی وجود داره به اسم سین ایندکس، ایندکس یا چپتر ایندکس که صحنه های مهم اون رو به صورت تامنیل کنار هم گذاشتن و هر کدوم خواستید میتونید انتخاب بکنید و ببینین و از اون لحظه از فیلم رو دیگه ادامه بدید. برای این کار شما باید توی DVD Studio Pro روی یک ترک مارکر بگذارید و اونها رو به عنوان چپتر مارکر به DVD Studio Pro معرفی بکنید. هر ترکی که مثلا اینجا ما داریم به صورت دیفالت یه چپتر مارکر داره و نمیتونه کمتر از یک چپتر مارکر داشته باشه که خود نرم افزار برای شما میذاره. مارکر های بعدی رو شما باید بذارید. مثلا من یه مارکر اینجا میذارم، یه دونه دیگر رو اینجا، یه دونه دیگر رو اینجا، یه دونه دیگر اینجا و یه دونه دیگر هم توی این انتها. ما اینجا 6 تا چپتر داریم، من یه دونه دیگر هم اضافه میکنم فقط محض دیدن این اتفاق. خب حالا شما میخواین اینها رو به عنوان یه چپتر به نرم افزار بشناسونید. اول این نکته رو خدمتتون بگم که شورتکاتش این فاینال کات همون M هست و با زدن M شما میتونید چپتر مارکر اضافه بکنید یا اینکه بیاین توی اگر بتونم پیداش بکنم، حالا واقعا توی یکی از اینها هست، توی فرمت تکست نه، مثل اینکه من قرار نیست این رو پیدا بکنم، فکر نمی کنم راستش بخواید توی منو هم باشه یا حداقل من نمیتونم الان پیداش بکنم، ولی شورتکاتش همون M هستی همون مارکر. این یه روش ایجاد چپتر هست. یه روش دیگه هم اینه که شما ایمپورتش بکنید. از به طور مثال فرض کنید شما کارگردان رو بهش گفتید که برای شما صحنه‌های مهم رو انتخاب بکنه و با این فرمت به شما بده، مثلا تایم زمان اصلی اون لحظه مارک یا همون صحنه اصلی، مثلا 2:02:45:16، مثلا این لحظه تو فیلم یه لحظه خیلی مهمه، 45 ثانیه و 16 فریم، تب و حالا اسم اون مارکر، مثلا علی میت رضا فرزن، یا حالا بعدی 2:02:58 یا مثلا 1:58:10 تب و مثلا علی کیلت، حالا خیلی خشن نشیم، علی سیز گودبای فرزن، و با این فرمت به دست شما برسونن. حالا من چون نمیخوام اینا رو پاکشون میکنم و شما این رو میتونید توی DVD استودیو به صورت چپتر مارکر وارد کنید. من حالا این چپتر مارکر رو پاک میکنم با دیلیت، یا بذارید تمامشون رو دیلیت آل رو بزنم که راحت همه رو پاک بکنیم، دیلیت آل و حالا ایمپورت مارکر لیست و من ایمپورت رو میزنم و همونطور که شما دیدین این دوتا رو برای من وارد کرد. خب من یه بار دیگه با اجازهتون همون چپتر هایی که انتخاب کرده بودم رو تقریبا انتخاب بکنم. همونطور که شما می‌بینید اینجا اگر کلیک بکنید چپتر برای شما ایجاد میکنه و اگر خود این رو بگیرید و جابجا بکنید و M رو بزنید هم همینطور. فرض کنیم حالا من این چپتر مارکر هایی که زدم یه مقدار جابجا هستن و میخوام یه خود جابجاشون بکنم، مثلا اینو یه خود عقب‌تر بیارم یا یه ذره جلوتر ببرم، این رو عقب‌تر و جلوتر ببرم، شما میتونید این کار رو انجام بدید و راحت مودیفایشون بکنید. همونطور که شما میبینید هر کدوم از این چپتر مارکرها سه تا عنوان دارن: باتن هایلایت، دوال لایر بریک پوینت و چپتر. اگر شما هر سه تا رو آف بکنید فقط یه مارکر میشه و طبیعتاً توی DVD شما تأثیری نخواهد داشت. فقط اینجا شما میتونید جابجاش بکنید که حالا بعداً یکی از اینها رو بهش نسبت بدید. و خب حالا ما اینجا یه پلی بک آپشنز داریم که به شما میگه مثلا این باتن هایلایتتون چقدر باشه و الی آخر، که حالا بعدا بیشتر در موردشون صحبت میکنیم. خب این چپتر مارکر شما حالا چطوری میتونه تبدیل بشه به یه سین ایندکس؟ شما به محض اینکه این ترک رو
درگ بکنید روی اون باتن مورد نظرتون و نگه دارید. اگر چپتر مارکر چند تا داشته باشه، بلافاصله به شما میگه که create chapter index. به محض اینکه شما ول بکنید میگه آیا اینجا شما یه تمپلیتی دارید که میخواید من از اون ایندکس درست بکنم یا نه. فرضاً ممکنه من این تمپلیت رو انتخاب بکنم و اوکی رو بزنم و این اتفاق میفته. چند تا برای من منو درست میکنه که البته این منوهای خودمه، این منو و این منو رو برای من درست کرده. اینو اجازه بدید من پاک کنم که به اشتباه نندازه ما رو. من حالا اگه دیویدیم رو سیمولیت بکنم، فرست پلی نداریم، فرست پلی براش میذاریم حالا اینجا و این منیو لیر رو هم بذارم یه جایی که نبینیمش. و خب حالا سیمولیت، شما همونطور که میبینید دیویدی من پلی میشه، میاد اینجا. حالا صحنه های مهم رو من میزنم و وقتی صحنه های مهم رو میزنم، این چپتر ها دقیقا با همون اسم هایی که اینجا داشتن میان. شما همونطور که دیدید میتونید اسمش رو عوض کنید و اون چیزی که خواستید رو به اسمش نسبت بدید. مثلا اینجا به جای چپتر بزنین همون چیزی که من قبلش دادم، مثلا علی میت رضا فرزند یا استریت، یا حتی فکر کنم به فارسی هم کار بکنه، مثلا یا پان. و حالا شما بیاید اینجا سیمیلیت رو بزنید و ببینیم که چی میشه. صحنه های مهم و خب فکر میکنم یک بار دیگه من باید ایندکس رو درست بکنم، چون اگر اشتباه نکرده باشم الان این قبلی هست و دیگه بعد یه بار دیگه بیلد بشه. خب من دوباره باید همین پروسه رو تکرار بکنم. لیه مرهانی هم داره اذیتمون میکنه، این هم با اجازهتون پاک میکنم. اولد مووی ترک روی صحنه های مهم، create chapter index، این chapter index رو میخوام، simulate صحنه های مهم. و همونطور که شما میبینید نوشته شما هم اینجا میاد و هم به فارسی هم به انگلیسی میتونید این نوشته ها رو بزنید. و همونطور که شما اینجا ببینید ما یه مین داریم که ما رو برمیگردون به منوی اصلی، یه نکست داریم که میره توی منوی بعدی و اینجا نشون ما میده که صحنه های مهم بعدی کدوم هستن. این یه روش ساختن چپتر ایندکسه و راست رو بخواییم به نظر من راحت ترین و سهل الوصول ترین روش ساختشه. حالا شما ممکنه با این تمپلیتی که اینجا درست شده موافق نباشین و بخواین اون تمپلیتی که خودتون دوست دارید رو درست بکنید. اجازه بدید من بک رو بزنم و بیام اینجا مین و همونطور که شما میدید با یه ترانزیشن برمیگرده به صفحه اصلی و اینجا باز ما میتونیم هر کم از این عناوینی که خواستیم رو انتخاب بکنیم. خب شما اگر بیاین اینجا و این دوتا منو رو نگاه بکنید، دقیقا اون چارتی که ما توی اوایل درس همون بهش گفتیم اینجا هم دیده میشه. ما از منو میتونیم بیایم توی ایندکس، ایندکس شماره یکمون، از این ایندکس میتونیم بیایم توی ایندکس شماره یکمون، ولی از این ایندکس میتونیم فقط بریم سراغ فیلم یا برگردیم توی ایندکس قبلی یا برگردیم توی منوی اصلی. پس همونطور که شما می‌بینید از منوی اصلی ما نمی‌تونیم توی ایندکس شماره 2مون بیایم. خب منطقی هم است کاملا، چون ما اگه بخوایم پیج های این رو در نظر بگیریم، این پیج دومه و این پیج اصلی ماست. خب حالا میریم سراغ این نکته ای که اگه خودمون بخوایم یه چیزی درست بکنیم که مد نظر خودمونه چیکار باید بکنیم. من اینا رو پاک می‌کنم اینجا، در واقع یه سن ایندکسی که تمپلیتی که خودمون دوست داریم.